احساس میکنم که آدما وقتی که پاشون رو از نقطه امنشون بیرون میذارن تازه شکوفا میشن. اگر از نقطه امنت خارج شی میبینی که چه کارایی میتونی بکنی، چقدر توانایی داری. من فرزانه شاهسوندم، متولد 71م، تهران به دنیا اومدم. یه دونه خواهر دارم 1 سال از خودم بزرگتره، یه دونه داداشم دارم 2 سال کوچیک‌تره. کلا از ویژگی شخصیتیم اینه که برم جلو ببینم چی میشه. هدف گذاری خاصی نمی‌کردم هیچ وقت. آدم خوشگذرونی بودم، یعنی کودک خیلی خوشگذرونی بودم همیشه. خب من مامانم ورزشکار بود، والیبال بازی میکرد، بابام هم جودو کار میکرد و کشتی حرفه‌ای. من یادمه مثلا ما از مدرسه که میومدیم مامانم باشگاه بود، میگفت مثلا مستقیم بیایید باشگاه. بعد میرفتیم با مامانم اینا مثلا با بزرگترها توپ میزدیم، والیبال بازی میکردیم و اینا. بعد خب اون توپ هم خیلی برای ما سنگین بود. همین روحیه ورزشکاری رو تومون ایجاد کرد. یعنی واقعا به این بها میدادن، اصلا نمیگفتن که مثلا حالا تربیت بدنی به درد نمیخوره. چون من خواهرم هم خیلی درس خون بود. مثلا من خودم تو کل دوره مدرسه‌ام اصلا درس خون نبودم، خیلی شیطون و بازیگوش بودم. همیشه تو تیمای ورزش مدرسه بودم. عشق اینو داشتم که معلم ورزشمون انتخاب کنه منو واسه مسابقات. ولی مامان بابام خدا رو شکر این تفاوت رو درک کرده بودن، یعنی میدونستن که من اصلا شبیه خواهرم نیستم. اون قشنگ یه پرنسس درس خونه، نمیدونم. من خیلی یاغی بودم از بچگی. دوست داشتم تربیت بدنی بخونم. بعد اون موقع مدرسه تربیت بدنی میخواستی بری، خب مثلا یه ذره خارج از عرف بود. بعد بابام خب تحصیل کرده است و اینا، هی راهنمایی میداد بهم، میگفتش که تو انسانی هم بخونی میتونی دانشگاه تربیت بدنی قبول شی، حتی تجربی هم بخونی میتونی انتخابتو بزنی تربیت بدنی. دیگه رشته انسانی رو انتخاب کردم، دانشگاه هم که تربیت بدنی زدم، اولین انتخابم بود، قبول شدم دیگه. رشته ورزشیم والیبال بود. دانشگاه که رفتم تو تیم دانشگاه آزاد بازی میکردم. بعد تا اون موقع فکر میکردم که اصلا ورزشی که توپ نداشته باشه ورزش نیست. بعد 2 سال توی تیم اسلام شهر بودم که از تهران میرفتم به سختی خیلی زیادی اسلام شهر تمرین میکردم و بعد همونو برمیگشتم. مثلا رفت آمدن از 8 صبح تا 5 بعد از ظهر تمرین کنم و برگردم طول میکشید، با اتوبوس میرفتم. یه جا توی یه مسابقه جام رمضان بود، یه برخوردی داشتیم با یکی از هم‌تیمیای خودمون. من افتادم، 2 تا دستم از مچ شکست. همونجا دیگه تقریباً پرونده والیبال برای من بسته شد. با اینکه خیلی هم دوست داشتم ولی کم کم دیگه گذاشتمش کنار. خب من به خاطر تربیت بدنی چون میخوندم همه ورزش‌ها رو ما تست میکنیم، یعنی 20 واحد عملی داریم، شنا، ژیمناستیک، بدمینتون، همه اینا رو داریم. همیشه مثلا حسم این بود که هر ورزشی برم میتونم مثلا انجامش بدم یا مثلا میتونم یاد بگیرم. یه روز روبروی دانشگاه ما توی ایران زمین همینجوری یه روز که اصلا کلاس هم نداشتم، نمیدونم واسه چه کاری رفته بودم، نگاه کردم دیدم یه سری نخ طناب چیه بستن به درختا، بعد یه سری آدم روش وایسادن. گفتم چی؟ بس برم ببینم چیه. رفتم اون ور خیابون، رفتم پایین و اینا، دیدم دختر خالم هم هست، علی با چند تا دوستای دیگه شون دارن تمرین میکنن. رفتم و یه ذره نگاه کردم. نگاه میکنی میگی کاری نداره دیگه، از دستا کمک میگیری و بعد خب کنترل حرکتی من خوبه توی ورزشا. نگاه کردم و گفتم من میخوام برم روی اون لاینه. گفتن اون یه ذره حرفه‌ایه، میخوای بیا از این کوچیکه شروع کن یکم یاد بگیریم. گفتم نه اوکی دیگه، میرم روش وای میسم یه ذره اینجوری میکنم اوکی، یکی فقط کنارم وایسه. بعد یکی از دوستای علینا اومد دستمو گرفت، گفت ببین پاتو میذاری، مثلا پای راستتو میذاری،
فشار میدی، آهسته پای پشتیت هم میذاری عقب و شروع میکن. پامو گذاشتم روی تسمه، شروع کرد به لرزیدن، تکون. بعد این دست منو گرفته بود، بعد یه جوری که انگار مثلا منو داری تکون میدی، گفتم نمیخوای دستمو ول کنی، من خودم میرم. بعد یه نگاه به دختر خالم کرد، گفت مثلا نیفته و اینا. دوباره گفت مطمئنی؟ گفتم آره، مثلا میتونم، بذار خودم امتحان کنم، نهایتش میافتن دیگه، تخصم بودن. نشون به اون نشون، واقعا 2 ساعت درگیر این لاینه بودم که 1 ثانیه زیر پام نگهش دارم. هی میرفتم بالا میافتادم، میرفتم بالا میافتادم. بعد یه طوری شده بودم که یعنی چی؟ من نمیتونم برم روی این لاین. بعد دیگه همونجا گفتم اصلا تو مخم نمیره من نتونم روی این راه برم. گفتم تمریناتون کیه؟ گفتم مثلا ما هر روز میایم اینجا تمرین کنیم. گفتم باشه دیگه، من از فردا میام تمرین. ماجرا اینجوری پیش رفت که من خب اون روز اونجا وایسادم، تمرین بقیه رو دیدم. اول شیدا گفتش که من خودم بهت یاد میدم. یه چند جلسه باش تمرین کردم و اینا، بعد با بچه‌ها میرفتیم میومدیم و اینا. بعد خب علی رو خیلی دوست داشتم از اول. گفتم که من دوست دارم که علی بهم یاد بده. خیلی آروم بود و بی‌حاشیه و کلاً کاری به کار کسی نداشت و اینا. خلاصه تمرینم رو با علی شروع کردم. بعد خب حالت مبتدی رشته ما اسلک لاینه. این شکلیه که تو نزدیک سطح زمین باید اول بری روی این تسمه ها که تعادل معلق رو یاد بگیری. بعد کم کم متراژ تسمه بیشتر میشه، خود تسمه باریکتر میشه، اونم باز به درخت میبندن واسه تمرین و اینا. یکم میره بالاتر و کم کم همینجوری متراژت بیشتر میشه تا کامل بتونی استیبل باشی، روی تعادل داشته باشی روی لاین، که حالت پیشرفتش که توی ارتفاع انجام میشه بهش میگن های لاین. بعد اون موقع 10 نفر نبودن خانمایی که توی ایران اسلک لاین کار میکردن. بعد خب من داستان تمرین کردنشون و حالا هایلاین کردنشون و اینا رو میشنیدم، خیلی اشتیاق داشتم. 3 ماه نبود من تمرینم رو شروع کرده بودم، هنوز اصلا خیلی خوب نبودم. همین که یاد میگیریم روی لاین راه بریم، تسمه لاین، هی دیگه باید فقط متراژ بیشتر کنی، یعنی مثلا 15 متر میکنی، 20 متر، 30 متر تا 40-50 متر. دیگه وقتی که بتونی روی 40-50 متر لاین راحت راه بری بیای بچرخی روش، تعادلت کاملا حفظ شه، میری مقدمات هایلاینت رو مثلا شروع میکنی. چون خیلی متفاوته نزدیک سطح زمین، شما هر جا خستشی میای رو زمین، ولی توی ارتفاع دیگه زمینی نیست، دائما باید آویزون و معلق باشی. علی برای اولین بار منو برد هایلاین، گفت بریم هایلاین رو تجربه کنیم. بعد خب خیلی تخس بودم من دیگه، مثلا گفتم ترس نداره که چیه، من میرم. مثلا ابزار رو که زدم به لاین، رفتم جایی که دیگه ارتفاع بود، تازه چالش هم شروع شد. اون حسه که تو باید بتونی و کاری نداره و انقدر من روی اون لاین تقلا کردم که بتونم خودم رو بکشم رو لاین، دستا و پاهام کبود، انگار منو زده بودن. یعنی دیگه بعد علی از بیرون داد میزد، میگفت یه جون واسه برگشتت بذار. بعد لاینو که ما میبندیم بین 2 تا کارگاه، نمیتونیم سفت ببندیم، یه شکمی داره لاین، بخاطر اینکه خیلی سفت باشه فشار بیشتری هم بهت میاره دیگه. بعد وقتی که تو وسط لاینی میخوای برگردی به سمت سر کارگاه، یه شیبی هم داره. به سختی خودمو میکشیدم، دستام دم کرده بود. بعد یه جا دستم خسته میشد، دوباره ویژ سر خوردم میرفتم پایین و علی هی تشویق میکرد میتونی، آفرین. اونجا اولین باری بود که حس کردم وای چقدر من ناتوانم توی این ورزش، چرا نمیشه. فقط گریه نکردم، هیچ کاری نتونستم بکنم، دست از پا دراز در خسته و کوفته برگشتم.
رفتیم هایلاین توی وردیج سایت سنگ نوردیه، رفتیم اونجا هایلاین ستاپ کردیم. من مثلا تا اون موقع بلندترین لاینی که یعنی طولانی ترین لاینی که رفته بودم مثلا 15 متر بود، 20 متر بود نزدیک سطح زمین. اون لاین 70 متر بود. رفتم روی لاین و ابزار رو زدم و سر خوردم و رفتم. بعد وقتی که روی هایلاین میری، هر چقدر هم که مهارت داشته باشی، اولین بار بخوای یه لاین جدیدی پا بزنی باز هم استرس داری. ولی خب ابداً استرسم بروز نمیدادم و بازم با تخسی زیاد میگفتم کاری نداره، اوکیه، میرم. رفتم روی لاین، پایین رو که نگاه کردم بیشتر از 60-70 متر با اولین سطح فاصله داشتم. علی همیشه مثلا پای کارگاه که وای میسه، همیشه مثلا منو هی راهنمایی میکنه، همیشه بهم میگه ببین عجله‌ای کاراتو انجام بده، چون سطح انرژیت بیاد پایین دیگه نمیتونی اون کار رو اون کاری که باید انجام بدی. یعنی از توی ذهن خودم خارج شدم، گوشامو یعنی کلا سپردم به علی. هر کاری که میگه این ربات انجام بدم. پاشو، دوبار پاشو، بهت میگم پاشو. همینو که گفت دو تا پامو گذاشتم روی لاین، بلند شدم، یه نیمخیز شدم، دوباره برگشتم نشستم. بعد دیگه دیدم اگر این بارم دست خالی برگردم دیگه حس خودم واقعا نسبت به خودم خیلی بد میشه. بعد هر موقع که خسته میشم میخوام برگردم، علی میگه یه ترای دیگه هم بکن، یه بار دیگه امتحان کن. همیشه آخرین تلاش بهترین تلاشه، چون جونت هم کم شده، میگی دیگه باید تمام انرژیمو بذارم. پا شدم یه راست یه چپ، بعد نمیدونستم دیگه چی کار کنم، فقط خوشحال بودم از اینکه بلند شدم. بعد یهو علی این صحنه رو که دید گفت از هر طرف که دوست داری خودتو بنداز پایین. یهو شل کردم خودم از یه سمت افتادم، اونجوری معلق شدم. انقدر حس خوبی داشت، عملا هیچ کاری نکردم ولی یک پله از خودم اومدم بالاتر. اون اتفاق که میفته یهو معلق میشی، چیزیه که ما من تا حالا تا این سن تجربهش نکرده بودم. شروع کردم به گریه کردن روی لاین. بعد همه فکر میکردن که من از ذوقم دارم گریه میکنم، یعنی اینجوری نشون میدادم، ولی واقعا از ترس گریه کردم، ترسی که تا حالا تجربهش نکرده بودم. انگار اون صورت سنگی، نقاب صورت سنگی که رو صورتم بود که همش تخس و پر رو میگفتم که کاری نداره، من میتونم، اون انگار افتاد. از اون تاریخ 1 سال طول کشید من برای بار دوم رو لاین وایسم. تازه ترسه اومده بود تو وجودم. پروژه میکردیم، میرفتیم هایلاین، با استرس زیاد میرفتم روی لاین، میشستم، نمیتونستم پاشم، دست خالی با گریه برمیگشتم. سری بعد تا اینکه سال بعدش تابستون بالای پارک جمشیدیه، تو کوههای جمشیدیه یه هایلاین بستیم. بعد من این فاصله، خب شاگرد اسلک لاین هم داشتم، 2 تا از شاگردامو از 0 مبتدی تا هایلاین رسونده بودم. اولین هایلاینشون بود که داشتن با ما می اومدن. بعد علی قبلش به من گفت خیلی بده که سارا و دنیا بیان روی هایلاین استود کنن، راه برن، تو که مربیشونی نتونی راه بری. دنیا رفت رو هایلاین، پا شد، استود کرد، 2 تا قدم راه رفت، افتاد، همه دست، ای ولینا، دستام یخ زده بود. سارا رفت رو لاین، پا شد، استود کرد، خیلی نرم، 5-6 تا قدم رفت، یکم وایساد و اینا، افتاد، برگشت، نوبت من شد. بعد علی بهم گفت ببین تو الان 50 متر لاین و نزدیک سطح زمین راه میری، بدون اینکه بیفتی، میری، ترن میزنی، برمیگردی.
خیلی کارا میکنی، تعادلت خیلی خوبه، تو تواناییشو داری. رفتم رول کردم، نشستم، ابزارم رو باز کردم، یه نفس عمیق کشیدم، نشستم، یکم طول دادم و اینا. بعد علی بهم گفتش که خب موقع شده دیگه، آروم پاتو بذار، بلند شو. خیلی عادی، با لحن خیلی عادی. پامو گذاشتم، پا شدم، کل لاینو بدون افتادن رفتم، ترن کردم، برگشتم، خودم رو انداختم. یعنی از ترس افتادن کل لاینو رفتم. انقدر بهم کیف داد، یعنی اصلا خیلی لذت بخش بود. باری کلا فرزانه. دست کن بده بده. ماشاءالله ماشاءالله. بعد از اونم هر لاینی بسته میشد که متراژش یکم از قبلی بیشتر بود، باز یکم استراب میگرفتم که مثلا میگفتم علی تنشنای این لاینه چی جوریه، میتونم روش راه برم، شل نیست، سفت نیست. میگفت اوکی، برو امتحان کن، برو تجربه کن، یکم با قبلی فرق داره. که دیگه هر لاینی که واز میشد واقعا به چشم تمرین میدیدن. ما اگر یه لاینو با افتادن تا ته بریم، میگن کراس کرد لاینو، یعنی تا انتها رفت، ولی حالا با مثلا 5-6 سالیش. اگه بتونی بری تا انتها بدون افتادن، میگن سنت کرد. بعد خب مثلا سنت کردن خیلی پرچمش بالاتره تا اینکه مثلا 5 بار وسط لاین بیفتی، دوباره بیای بالا، دوباره ادامه بدی. من برای اولین بار توی برج میلاد 250 متر رو سنت کردم. پارسال شهریور بود، مرداد بود. این لاین برج میلاد بلندترین، طولانی ترین هایلاین شهری ایران بود تو اون تاریخ. در واقع یه رکورد محسوب میشد دیگه. خیلی خوشحال بودن که تونستن. فرزانه پرتلاش، پر انرژی و خفن. فرزانه گفتم اولین مربی من، یعنی اولین برخوردی که من با این ورزش داشتم، فرزانه اونجا حضور داشت و یه جوری اولین کسی بود که بهم داشت این ورزش یاد میداد. خیلی پرتلاش و جسور، خیلی سعی میکرد که استقلال داشته باشه تو زندگی خودش و تو حالا رفتارش، تصمیماتش. جنگجو بود و این روحیه جنگجو بودنشو من خودم تحسین میکردم، دوست داشتم. اگر بشه اسم یه ورزشکار دختر که تونسته تو سختی‌ها رکورد بزنن رو بذاری یه موفق، 100% کنکاش کنی تو ماجراهاش، میبینی یه سری سنگا و محدودیت‌ها پیش روش بوده که این آدم ازش عبور کرده و تونسته نسخه بهتری از خودش ایجاد بکنه. مثلا واسه خود من این شکلی بود که من تا مدت‌ها به مامان بابام نمیگفتم کجا میرم، میدونستن دارم تمرین میکنم. مثلا مامانم میگفت ساکو جمع میکنم، میگفت کجایی شالا، میگفتم دارم میرم تمرین. میگفت الان که کلاس نداری؟ میگفتم نه خودم میخوام تمرین کنم. نمیگفتم دارم میرم تو کوه برم رو هایلاین. همش دائما توی این استرس بودم که 1% بفهمن بعد بگن دیگه نمیخواد بری. جامعه اسلک لاین نه توی ایران، تو کل دنیا هم یه جامعه هیپی طور متفاوتی داره
یعنی شما توی این جامعه آدم فول هند تتو مودرد نمیدونم این شکلی میبینی تا مثلا آدمایی که از چارچوب‌های اجتماعی فاصله دارن. شاید آدمای خیلی خوبی باشن، شاید آدمای واقعا سالمی باشن، ولی از عرف خارجن. بعد خب من چون بابام قبلا مثلا راپل میکرده و کارهای این شکلی، با ماهیت خود ورزش مشکلی نشد. یعنی بهشون نشون دادم که من دارم توی ارتفاع روی یه تسمه راه میرم، استراب داشتن ولی خوشحالم بودن. ولی گفت ما یه بار میخوایم بیایم ببینیم دیگه. بابام که اومد سر تمرین همه رو زیر چشی نگاه میکرد، اصلا ببین استراب زیاد. گفت دیگه نمیخواد بری، اینا کیان تو با این آدما میری تمرین اصلا. بعد مثلا موجه ترین آدم توی اینا علی بود دیگه، که مثلا من علی رو به عنوان مربی معرفی کردم و اینا. بعد دیگه مسافرت کجا میری، کجا میای، با کی میری، با کی میای، نمیدونم همه چی کنترل شده. خیلی سخت بود. من از وقتی که مامانم اینا متوجه این شدن که دارم هایلاین میکنم، پروسه رشدم خیلی کند شد. همش باید مثلا توضیح میدادم، میدونی سخت بود برام. ما که عموما پیچوندن خیلی نداشتیم از اولم. نهایتش این بوده که من گفتم با من دارم با فرزانه میرم، گفتم مثلا اوکی دیگه، مثلا اگه تو هستی اوکی. من خودم تو محیط پروژه‌های بچه‌ها که میرفتم همیشه مثلا از ارگان‌ها، پلیس، غیره، زالک، مثلا محیط زیست می اومدن، یا مثلا آدمای غیر می اومدن می‌خواستن مزاحمت ایجاد کنن و اذیت و فلاینا. خب من یه مذاکره‌ای همیشه دارم با همه، میرفتم باشون صحبت میکردم، نرمشون میکردم که آقا مثلا اینجوریه، یا رو حرف میگرفتم 4 تا فیلم نشون میدادم، گفتم بابا این مثلا اینجوریه ورزش فلان، با پلیس صحبت میکردم. یه بحثش اینوری بود که مثلا با بقیه باید بچه‌ها رو اکیپشون رو مثلا محفوظ نگه می‌داشتیم که اذیت نشن. و از طرفی هم مثلا چون ماما اینا میدونستن من حواسم هست به آسیبای محیطی و اینا، هم مثلا میگفتن خطرم اگه این مثلا محمد بره کمتره دی. خوشبختانه یا متاسفانه این ورزش الان فعلا هیچ حامی نداره، زیر نظر هیچ فدراسیونی نیست. خوبیش از این نظره که هر کی داره کار خودش رو میکنه بدون دخالت. بعدیش هم اینه که هیچ جا ثبت نیستیم، رسمی نیستیم، کسی ما رو به عنوان یه رشته رسمی به حساب نمیاره، مجوز نمیتونیم واسه خیلی کارا بگیریم. من 1000 تا کارم به خاطر مجوز نداشتن خط خورده، 1000 تا بیشتر. هر کی گفته این کارو میخوایم بکنیم، من گفتم بریم جلو. زیر نظر کدوم فدراسیونی؟ فدراسیون نداریم، خداحافظ. گیرم افتادیم، تعهد دادیم، زندان رفتیم، بازداشتگاه رفتیم، تعهد کتبی تو پاسگاه دادیم، بله سابقه دار شدیم. سخت‌ترین و بلندترین رکوردایی که زدی چیا بوده؟ 5 سال پیش ما تو چالکندی یه لاین 262 متری بستیم. اونو موقع رکورد آسیا بود. 50-60 بار روی اون تسمه من افتادم. تهش که رسیدم دیگه جونم داشت در میومد. خیلی سخت بود. اونو کراس کردم. اون یکی از کارهای موفقی بوده که انجام دادم. 250 متر برج میلاد بوده. سال 2020 رفته بودم هند. اونو کراس کردم. تسمه رو با 2 تا فال 750 متر رو رفتم. مامانم دورادور میشناخت علی رو که خاله یه پسری هست و میرن و میان و اینا. ما 5 سال با هم دوست بودیم، یعنی تمرین میکردیم، مسافرت میرفتیم. بعد ما دوست خیلی خوب و صمیمی بودیم و هیچ وقت تصمیم ازدواج نداشتیم. نمیدونم یهو شد، یعنی اون محدودیته که اجازه نمیدادن مثلا مامانم اینا خیلی سفر برم، برای دوتامون کلافه کننده بود. یعنی ما 5 سال دوست بودیم ولی تو اون 5 سال هیچ وقت به ازدواج فکر نمی کردیم. تو چارچوب رسم و رسوم، تو چارچوب مثلا توافقات بین خانواده ها، برای خودمون خیلی چیز آسونی بود. اینکه با هم میریم میایم دوستیم. ببین من خودم حس میکردم توی این 5 سال وقتی 5 بارم همدیگر رو اذیت نکردیم
حتما توی 5 سال مثلا 5 بار نه 50 سالم بخوایم با هم دیگه زندگی کنیم یا کنار هم باشیم، روالش همینه دیگه. یهو ضربتی اومدن، خواستگاری، آشنایی دیگه تو 3-4 ماه یهو حل شد همه چی. پشیمونم نیستم، خب از کاری که کردم راضی هم هستم، ولی میتونست دوستم باشیم با یه کیفیت دیگه ای. به نظرم فرقی نداشته، هم دوست هم ازدواج کیفیت زندگی ما رو تغییر نداده، ما نزدیکتر شدیم به هم با ازدواج. ولی یه سری ایده ها توی سرمون بود که باید با هم عملیش میکردیم. یکی از اون هدفها و رویاها همین پروژه اسپیس بود. ما برای دومین بار در دنیا به صورت نمادین عقد خودمون رو توی ارتفاع 400 متری برگزار کردیم. ما از 2-3 ماه قبلش شروع کرده بودیم به بافتن این تور، چون اسپیسمونم تورمونم خودمون بافتیم. خب ساعت 2:42 سلام علی جون، خدا قوت. سلام قربون شما. مدیر پروژه هستم. خب ساعت 3:35 است و وضعیت اسپیس به این حالت رسیده. ساعت 4:41. تقریبا آماده بود همه چیز. برنامه‌ریزی رو انجام دادیم، مهمونا رو دعوت کردیم، یه دونه اتوبوس گرفتیم که همه با هم بریم. وسیله هامون خیلی زیاد بود. یه منطقه به اسم دره هایقر توی روستای فیروزآباد استان فارس. خلاصه اتوبوس گرفتیم، جمع شدیم یه نقطه، حرکت به سمت شیراز. 17 ساعت توی راه بودیم. آقا 2 تا الگامون میخوره روی کارگاهی زفتری اومده اینور، 2 تا دیگه هم با دست باید ببریم اندازه بگیریم. وسط رو پیدا کردیم، هر جا که وسط بود به نسبت کششی که دیدیم تو بهترین حالتشه بولت رو میزنیم. ما همیشه دوست داشتیم یه اسپانسری داشته باشیم که پروژه هامونو ساپورت بکنه، جاهای مختلف بریم، هایلاین کنیم، حتی برون مرزی رکورد بزنیم. ما الان توانایی اینو داریم که رکورد آسیا رو بیاریم ایران. با هیچی این کارو کردیم، یعنی اسپانسر داشته باشی، ابزار زیر پات باشه، نمیدونم با درون و هلیکوپتر تنابتو ببری اون بره، در همه چی تکمیل باشه، خب شدنیه. ولی این که توی این دست خالی پروژه رو انجام دادیم، اصلا حس خیلی بی‌نظیری بهمون داد. هایلاینایی که بشه از کف دره رفت اونور، 2 نفر سر لاین رو میگیرن میرن پایین میرن اونور. تو کارگاهایی که نمیشه یه نخ کوچیک به اسم تگ لاین از این ور به اون ور وصل میکنن، اینجا ستاپ میشه، 2 نفر از اون ور میکشن. هواییش فقط این بیاد این برتر. قاعده نداشته، بی قاعده بوده، از هر جهتی بوده کشیدن. یعنی این الان مربع همش حس میکنیم باید دقیقاً فیکس و میزون باشه، ولی اگه 6 سلی و 8 سلی و بی قاعده بود به چشم نمیومد. خیلی کار سختی بود و کاری بود که ما تا حالا انجامش نداده بودیم و برای اولین بار تو پروژه خودمون این کار رو انجام دادیم و حس اون مسئولیتی که من میخوام همسرم رو ببرم اون رو،
دوستای صمیمیمو ببرم اون رو. خیلی فشار زیادی داشت، یعنی فکر میکنم فقط من متوجه اون فشار علی میشدم. همه چی به نحو احسن انجام بشه. بعد انگار داشتیم رویامونو میساختیم دیگه، خشت خشتشو. اونجا اصلا ابر و باد و من خورشید و فلک کمک کردن. آخرش که اصلا 2 تا رنگین کمون اومد. انقدر به هم لذت میداد که ما توی رویامونیم. به مرحله‌ای که با کت شلوار باید بریم روی اسپیس. تموم شده تقریبا، این میوه کاره. دامنم اونجوری بستم بالا، ابزارم و هنگوورم رو زدم به لاین، سر خوردم به سمت اسپیس، همونو اینجوری اشکم ریخت. بعد علی اینجوری با کت شلوار وایساده بود منتظر من برم رو لاین. بعد رسیدم رو لاین که همه چیمو چک کرد ببینه مثلا وصلم به تنابا و کارگاه و همه چی درسته. یهو 2 تایی با هم همزمان گفتیم انجامش دادیم. بغل کردیم، خیلی خوب بود. بعد از پروژه اسپیس 2 تامون به این نتیجه رسیدیم که کاری نیست توی رشته خودمون که نتونیم انجام بدیم. من اینجوریم، میگم اگه یه نفر بتونه من دومیشم. یه کار سخت مثلا اگه یکی انجام داده پس منم میتونم. به نظر من تلاش خیلی ارزشش بالاست. یعنی تو تلاش میکنی، شاید هم نشه، ولی کار ارزشمندی انجام دادی.